غیبت یا گناه یا تهمت یا چغلخوری اینا مانند آب میله گنده و نالی ولی است یا زهر است که اوشو گفتم. این مگه در اصطلاح فقهی اثر وضعی، اثر چی؟ وضعیت چی؟ خود نشو میده. امام موسی کاظم علیه السلام از علم ظاهری خو استفاده، از علم باطنی خو استفاده نکرد. غلام خوری که دیبور آلو بخر، مثلا آلو رفت خرید، آپس دمیرا اماد آلو را مثلا 2 درهم خریده بود، اماد دمیرا آلو را 4 درهم سودا کرد. آلو را ورد پخته کرد، بگو سبزی بوده. امام موسی کاظم خورد چی را؟ متوجه هستی؟ خورد و خبر شد که این یعنی کار دمیرا کرده، حلال کار کرده، حرام نکرده، لیکن یک شبهه ایجاد شده برای امام. الٹی کرد، استفراغ کرد، دستای خندد که آلو را من دوباره توف کنم. بابا یا امام تو خبرم نبودی، حرامم نیه، شبهه نکرد. امام چی مگه مانند از یک گناه که تو من یک گلاس خبر نداره که بجای شیرچای زار است، تو به ایما به عنوان شیرچای مخورم، لیکن او زار است. اگر بخوری چیکار میشه؟ باید تو امبولانس باید ببره، باید معده تو باید شستشو کنه. گناه نمیترسته زنی من نابود مونه انسان را.